برنامه هفته پیش صفحه آخر امیدوارم یادتون باشه، یکی دو دقیقه بشنوید. جمهوری اسلامی یک پروژه به سرزمین ایران تقدیم کرده به نام خودکفایی کشاورزی. هدف از این خودکفایی کشاورزی تامین غذای جمعیت ایران همش در داخل میده. آن چیزی که الان قانون ششم برنامه توسعه جمهوری اسلامی ایران هست که ادامه اون پنج برنامه قبلیه، درسته؟ و قابساب سیاست های کلی جمعیت که در قالب همین برنامه ششم تبدیل به قانون شده، یعنی رفته مجلس، یعنی از طرف رهبری ابلاغ شده، یعنی رفته مجلس، اون آیین‌نامه هاش تصویب شده، اومده دولت ابلاغ کرده به نهادهای زیردست. طبق این قانون جمعیت ایران باید بشه 150 میلیون و 96% غذای این 150 میلیون هم باید در داخل ایران تامین بشه. نتیجه میشه همون کاری که این کیم ایل سونگ شروع کرد و بعد این کیم ها در کره شمالی انجام دادن، یعنی تمام اراضی شیددار رو تبدیل به کشزار کردن، تمام درختزارها رو قطع کردن تبدیل به کشزار کردن، همه جا سد زدن، همه جا چاه زدن که بعد کشور آسیب پذیر شد. تو اون سیل دهه 90 کشور ویران شد، کاملا ویران شد، کره شمالی دیگه به یکی از بدبخت‌ترین و فقیرترین کشورهای دنیا تبدیل شد. میدونید بعد از اون دهه به ظاهر پر رونق دهه اول، آن کاری که جمهوری اسلامی کرده دقیقاً این بوده. اون کاری که باید میکرده و نکرده رعایت اقتضائات اکولوژیک سرزمین، یک، این خیلی مهمه، و دوم اولویت قرار دادن توسعه و رفاه، کاری که باید جمهوری اسلامی میکرده و نکرده. هرگز توسعه و رفاه اولویت جمهوری اسلامی نبوده. جمهوری اسلامی یک اهداف ایدئولوژیک داشته که این اهداف ایدئولوژیک فقط با میلیتاریزه شدن کشور به هدف میرسیده. بخشی از این میلیتاریزه شدن ایران همین پروژه خودکفایی کشاورزی بوده که تحمیل شده به سرزمین و نتیجه اون وضعیت موجود است. و هر سال دکتر ناصر کرمی بودن که هفته پیش در خدمت شون بودیم، هر سال نتیجه تحمیل این نقشه‌ای که جمهوری اسلامی برای سرزمین ایران و مردم ایران کشیده اوضاع رو بدتر و بدتر کرده. امسال تیر ماه 1400، از 24 تیر ماه چنان که میدانید در حمیدیه خوزستان اعتراض‌های خیابانی مردم شروع شد و خیلی سریع در شهرهای سوسنگر، شوش، هویزه، حمیدآباد، عبدالخان، ماهشهر، بستان، شوشتر، خرمشهر، قلعه کنعان، شادگان و اهواز و شهرهای دیگه که از دیروز دیشب در واقع به این قیام تشنگان پیوستن، علی گودرز و اطراف اصفهان به ویژه، و بعضی جا حتی خبرهای از درگیری‌های مسلحانه میرسه. این اعتراضات خیابونی بیوقفه مردم شروع شده. از شب دوم اعتراضات تیراندازی مزدوران حکومت به راهپیمایی مسالمت‌آمیز مردم شروع شد. گاز اشکاور و گلوله جنگی، هزاران نیروی یگان ویژه و نیروهای امنیتی از استانهای دیگه به شهرهای خوزستان اعزام شدند، مستقر شدند. جواب حکومت به تشنگی مردم، به تشنگی رودخونه‌ها و تالاب‌ها، قشون‌کشی و سرکوب و کشتاره. آمار دقیق و موثقی از کشته شده های خوزستان نیست. بعضی شهرهای استان خوزستان که شدیدتر بوده درگیری ها مثل سوسنگرد، هیچ منبع موثقی هنوز آمار دقیقی از کشته ها و زخمی های اونجا منتشر نکرده. ببینید وقتی برای مثال شما رگبار بیوقفه در فلان محله اهواز رو میبینین فیلمشو، خب احتمال کشته میدین، ولی هیچ آماری نیست متاسفانه. یا از شوش دانیال، سه شنبه شب یه ویدیو به دستت میرسه، میبینی یکی خونین زمین افتاده ولی اسم و مشخصات کسی که رو زمین افتاده رو نمیدونی. آنچه اسامی قطعی است تا این لحظه، تا این لحظه ضبط این برنامه، قاسم خزیری، مصطفی نعیماوی در اهواز و هادی بهمنی 17 ساله در ایزه از طایفه گروهی. دیروز تشییع جنازه هادی بهمنی بود در ایزه. امروز
31 صفر 1400 مراسم تشییع و تدفین شهید بزرگوار قاضی بهمنی در منطقه سوسن ایزه هستیم. یک جمعیت انبوهی علی رغم میل باطنی مقامات امنیتی جمهوری اسلامی در این منطقه بختیاری نشین حضور به هم رسانیده اند. بله، ماشین های مأموران حکومت هم که 3-4 تا اون وسط و یواش یواش نزدیک میشن. هادی بهمنی بی تردید تنها کشته شده نیست در میگم بی تردید در ایزه میگم بی تردید به این دلیل که متاسفانه آماری که حکومت هرگز نداده و اینترنت حتی ارتباطات نت قطع و وصلی های زیادی داره، خیلی جا قطع شده و تلاش خود جمهوری اسلامی و سپاه به ویژه برای معرفی افرادی که مثلا کشته شدن در حالی که سر و مرو گنده تو خونه نشستن، اینا همه مجموعه ایست که یه مقدار با دقت باید ما رو راهنمایی بکنه به دریافتن آمار دقیق کشته ها. بذارین من از زاویه دیگه ای بگم. من امیدوارم که آنچه که اطلاعات درست، نه به دلیل خصومت‌های شخصی با افراد، بینندگان عزیز از شهرهایی که مزدوران حکومت در هر سمتی تیراندازی کردن به مردم و احیانا مشخصات عکس از این افراد دارن برای ما بفرستید، مثل شهر ایزه که الان عده‌ایشون رو معرفی می‌کنیم، معرفی خواهیم کرد. در شهر ایزه عوامل شناخته شده سرکوب و تیراندازی به مردم در این دو هفته 10 روز گذشته اینها بودند: مراد شمولی، دادستان ایزه، سال 96 در صدور حبس‌های بلند مدت برای بچه‌های ایزه نقش اساسی داشته، احتمال می‌رود که برای بازداشتی‌های همین چند روز گذشته هم نقش 4 سال پیش رو ایفا کنه. بختیاری است و اصالتاً اهل منطقه خون میرزا از توابع استان چهارمحال بختیاری. ولی الله شاه ولی، رئیس اطلاعات سپاه ایزه، میثم خادمی، معاون اطلاعات سپاه ایزه و از بستگان هدایت الله خادمی، نماینده ادوار ایزه، پاسدار ناصر کیان ارسی، بازجوی اطلاعات سپاه، حاج طاهر محمودی بیدزردی، رئیس حراست دانشگاه آزاد ایزه، بختیار محمودی بیدزردی، بسیجی فعال، کار این شخص بختیار محمودی دلالی بین قضات دادگاه و طرفین دعوا برای اخذ رشوه است. شب 29 تیر با کلت کمری دیده شده. احمدی، مدیریت پلیس به علاوه 10 ایزه، برادر این آقای احمدی، چه میدونم چه کار است، همون مدیریت پلیس به علاوه 10 ایزه، از نیروهای اطلاعاتی سپاه در تهرانه. مهدیان، اسم کوچکش معلوم نیست، شاید مستعار باشه، حتما بازجوی اطلاعات کشوری در ایزه. ایرج باقرزاده، کارمند پوششی شهرداری و از عناصر اطلاعاتی ایزه، مسئول شهرسازی، 2 شب پیش با بیسیم در برابر تجمع مردم دیده شده. ایزد کیانی، بسیجی فعال، با بیسیم رؤیت شده. او علاوه بر کار اطلاعاتی با دکتر داروسازی به نام بهرامی داروخانه ای را به صورت شراکتی دایر کردند و در کمیابی دارو در ایزه نقش اساسی داشته است. تظاهرات تو شهرهای دیگه رو به گسترش است، به ویژه عرض کردم در اصفهان، حالا همینجوری داره میره به طرف چهارمحال و بختیاری. تظاهرات که به دلیل اینکه انگیزه اولیش بیابی بوده به قیام تشنگان معروف شده. تو خوزستان که این قیام تشنگان شروع شد، ببینین نقشه رو، ببینین از آبادان پایین بگیرین، همینجوری برین بالا، شادگان و خرمشهر و امیدی و اهواز و سوسنگرد و شوش و بعد این بر ایزه و رام هرمز، این شهرها در محاصره پرآبترین رودخونه های کشورن و از جنوب به دریا وصلن، اما تشنه ترین شهرها همینان.
این نتیجه سیاست‌های نظام مقدس که براش اهداف ایدئولوژیک مهمه، نه نیاز و رفاه مردم که فقط با صلح و همزیستی با جهان ممکنه. چیزی که با جمهوری اسلامی ناممکنه و بدیهی است تا زمانی که در داخل مردم ایران عرصه رو بر جمهوری اسلامی تنگ نکنن، حرکت جدی از دولت‌ها و کشورهای دیگه نمی‌بینیم. نباید انتظار داشت. نمونه‌اش همین الان در همین اعتراضایی که در خوزستان از دو هفته پیش شروع شد. آرام آرام می‌بینیم که در تهران شعارهایی شنیده میشه. در کرج همینجور، در مشهد راهپیمایی حمایتی از خوزستان انجام میشه. در اصفهان همینجور، در تهران سینماگرها تجمع میکنن، پلاکارد دست میگیرن در حمایت از خوزستان. بیش از 330 هنرمند و سینماگر بیانیه میدن که دو سالاران حاکمند. اعتراض خوزستان که از اعتراض به بیابی شروع شد، خیلی زود به اعتراض علیه کل حاکمیت در آرام آرام شهرها و استانهای دیگه تبدیل شد. همزمان این شعارها در تهران و چند شهر دیگه هم شنیده شد. 29 تیر مترو صادقیه تهران. و در خارج از کشور تجمع ایرانی‌ها در پایتخت‌های کشورهای مختلف روز به روز بیشتر میشه. در آمریکا سناتور متنفذ مارک روبیو و در مجلس نمایندگان این کشور خانم کلادیا تنی از اعتراض‌ها در ایران حمایت می‌کنند. نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا همینطور. این حاصل حرکت خود مردم ایرانه و تنگ‌تر کردن عرصه به حاکمان توسط محکومان در ایران. مردم تا این نشود حمایتی از محکومان نمی‌شود. این تجربه همه کشورها به ویژه در تاریخ معاصر است که ما شاهدشیم.